سلام عرض کنم خدمتون. با جلسه اول از دوره رویت معماری در خدمتون هستم. توی این جلسه میخوام در مورد صفحه ابتدایی نرم افزار و تمپلیت هایی که در این نرم افزار قرار داره صحبت کنیم، ببینیم مثلا تمپلیت چیه، یا آشنایی با تمپلیت داشته، یا آشنایی کلی هم با صفحه ابتدایی نرم افزار داشته باشیم. قبل از اینکه دوستان من بخوام وارد مقوله آموزش بشم، خدمتتون هم عرض کنم برای این ویدیوها بسیار زمان میزنیم، زمان زیادی رو صرف میکنیم. آماده کردن پاورپوینت ها، ضبط فیلم ها، آموزش ها، رندر گرفتن و مسائل دیگه مثل آپلود ویدیوها و غیره. خواهش می‌کنم ازتون که کانال ما رو در یوتیوب دنبال کنید، سابسکرایب کنید توی کانال، تا ما هم در این کانال بتونیم این روند رو ادامه بدیم. اگر از آپارات ما رو نگاه کنید، ما رو تو آپارات دنبال کنید، لایک کنید ویدیوها رو تا توی این روند به ما کمک کنید برای ادامه ضبط این ویدیوها. خب بریم سراغ آموزش امروزمون. دوره آموزش رویت معماری رو داریم، میخوایم با صفحه ریسنت و تمپلیت آشنا بشیم. ببینید ما در ابتدا من توضیح فقط دادم که نرم افزار رویت برای چیه، بعد وارد خود نرم افزار بشم. نرم افزار رویت در حقیقت نرم افزاریه برای مدل سازی سه‌بعدی ساختمان و این نرم افزار یک نرم افزار BIM، یعنی در حوزه نرم افزارهای بیلدینگ اینفورمیشن مدلینگ قرار میگیره. و خدمتتون عرض کنم که برای ما این نرم افزار رو استفاده میکنیم تا بتونیم تمام اجزای ساختمان رو از معماری، سازه و تأسیسات رو در داخلش مدل کنیم، بتونیم کلش های کارمون رو در بیاریم، بتونیم کارمون رو کاملا سه‌بعدی ببینیم، بتونیم متره بگیریم و هزاران تا امکانات دیگری که نرم افزار ما میده و شما در طول این دوره با اون آشنا میشید. شما میتونید طراحی نما انجام بدید، میتونید نقشه های فاز 2 بدید، میتونید نقشه های معماری، نقشه های سازه و نقشه های تأسیساتتون رو با این نرم افزار تولید کنید، سشن های مختلف تولید کنید که اینها همه در طول این دوره به شما آموزش داده خواهد شد. خب اولین نکته که میخوام بهتون بگم، من نرم افزارم رو بازی کنم. ببینید ابتدا که نرم افزار رو بازی کنید یک همچین صفحه‌ای برای شما ظاهر میشه. این صفحه ریسنت خود نرم افزاره که من حالا این ریسنت یا اخیر رو بهتون توضیح میدم چیه، چه آیتم هایی رو این صفحه داریم. قبلا در ورژن 2019 آپدیت 2 به قبل ظاهر نرم افزار با این ظاهر تفاوت داشت، اما در کل آیتم هاشون با هم هیچ تفاوتی نداشتن. اون هم باز کردن مدل و باز کردن فامیلی ها بود. در این قسمت هم به همین شکله که حالا خدمتتون توضیح میدم. خب بریم یه مقداری با این صفحه آشنا بشیم. این صفحه من با پاورپوینت پیشینم که سیلابس های درسی رو هم شما داشته باشید. خب ابتدا میخوام شما رو با قسمت مدلز و فامیلی آشنا کنم. دو قسمت داریم، یه قسمت اینجا نوشته مدلز، یه قسمت نوشته فامیلیز. این دو قسمت چی هستند؟ مدلز که خب از اسمش پیداست در حقیقت برای مدل کردن، شروع مدل سازی و مدل کردن یک ساختمون، یک سازه یا حالا یک تأسیسات، شما باید از این نیو استفاده کنید تا وارد فضای مدل سازی بشید. اگه مدلی رو انجام دادید میخواید مجددا بازش کنید یا ادامه بدید اون مدل رو، از اوپن استفاده میکنید. این تمامی نرم افزارها مورد خاصی نداره که من میخوام بهتون توضیح بدم. و اما فامیلیز، یه قسمتی داریم فامیلیز که اون هم یک نیو داره، یک اوپن داره
که خب باید ببینیم اصلا فامیلیز چی هست. مدل رو میدونستیم، از اسمش پیدا بود چیه، ولی در مورد فامیلیز ما این اطلاعات رو نداریم. ببینید فامیلی یا حالا مثلا یه نرم افزاری مثل تکنا میگیم کامپوننت، حالا نرم افزار اسم مختلف داره، یا حالا مثلا بخوام یه مثال عینی تری حالا ملموس تری براتون بزنم شاید رشته‌تون معماری باشه یا اصلا تکنا رو نشناسید، مثلا توی اتوکد بلاک ها. ببینید اینجا یک سری شکل برای شما کشیده، برای فامیلیز یک میز کشیده، اگه برای قسمت سازه‌ایش یک خرپا رو مدل کرده و برای قسمت تأسیساتیش هم یه آیتم تأسیساتی رو برای شما مدل کرده. این میز رو شما خودتون میتونید ترسیم کنید. خب یه سری خطوط رو میکشید، پایه ها رو میکشید و در انتهای این میز رو میتونید بعد از مدتی حالا ترسیم کردن خطوط و پایه و مثلا در حقیقت زوایاش رو دادن، این میز رو ترسیم کنید. اما آبجکت های آماده ای داریم که همین فامیلی های ما هستن که ما کمکی کنید که دیگه نیازی به ترسیم این میز توسط خودمون نباشه. میتونیم این آبجکت رو برداریم بیاریم تو مدلمون استفاده کنیم. این آبجکت هوشمنده، یعنی میتونیم عرضش رو تعیین کنیم، ارتفاعش رو تعیین کنیم، طولش رو تعیین کنیم. خب پس فامیلی ها در حقیقت میان یک سری اجزایی رو که ما داریم باشون کار میکنیم، یک سری اجزایی که مثلا دستور لاین ما، دستور مثلا تو اتوکد بخوایم صحبت کنیم مثلا لاین، پلی لاین، اینا هم میان مثلا کنار هم قرار میگیرن، سیرکل میکشیم، رکتانگل میکشیم، اینا کنار هم قرار میگیرن، یه شکلی رو بر ما تشکیل میدن. حالا ما برای اینکه دیگه اون مراحل رو نخواهیم طی کنیم، بسیار ساده میتونیم با استفاده از فامیلی توی نرم افزار رویت از آبجکت آماده‌مون استفاده کنیم. هوشمند هستن و قابلیت تغییرات درشون وجود داره. پس اگر بخوام یه آبجکتی رو بسازم که توی مدل هام بارها بتونم ازش استفاده کنم، میام از نیو فامیلیم استفاده میکنم. اگر بخوام آبجکتی رو که ساختم قبلا باز کنم و مجددا از اون آبجکت رو حالا ویرایش کنم یا از تغییراتی رو مثلا تا نصف مدل که میخوام ادامهش رو مدل کنم، از اوپن استفاده میکنم. خب بریم به سراغ سیلابس هامون. قسمت فامیلی رو من بهتون توضیح دادم. خب در ابتدا شما وقتی توی رویت در قسمت مدلز روی نیو کلیک میکنید، یه همچین صفحه‌ای برای شما باز میشه. این صفحه از شما پرسه میخواید ببینید یه دو قسمت داره، یکی تمپلیت فایل، یکی کریت نیو. میگه یه پروژه میخوای خلق کنی یا یه تمپلیت پروژه میخوای خلق کنی. ما فعلا با پروژه کار داریم و نمیخوایم یک تمپلیت خلق کنیم. حالا تمپلیت چی هست آشنا میشیم باش. قسمت بالای تمپلیت فایل داریم یه منوی دراپ داون یا آبشاری داره که به شما داره یه سری آیتم ها رو میده. ممکن شما آیتم ها رو داشته باشید، ممکن رویتتون خوب نصب نشده باشه، تمپلیت نداشته باشید که حالا اینا رو همه رو بهتون توضیح میدیم، ولی اصولا رویتتون درست نصب شده باشه، تمپلیتاتون باشه، این آیتم ها رو شما هم میبینید. آیتم ها رو یک طور با هم میبینیم: Imperial Construction Template، Imperial Architectural Template، Imperial Structural Template، Imperial System Template. بعد از ایمپریال ها وارد متریک ها میشیم: متریک کانستراکشن تمپلیت، متریک آرکیتکچرال تمپلیت و متریک استراکچرال تمپلیت. در حقیقت هر کسی تو رویت یک قسمتی رو به عنوان مهندسی که خونده مدل میکنه. حالا یک نفر معمار متریک آرکیتکچرال تمپلیت رو انتخاب میکنه، یک نفر کارش سازه است متریک استراکچرال تمپلیت رو انتخاب میکنه، یک نفر کارش تأسیسات برقی و مکانیکیه. اگه ببینید متریک نداره،
چون اصولا واحدهای تاسیساتی ما بر اساس ایمپریال هستن. حالا واحد ایمپریال و متریک چیه؟ متریک همون سانتی متر، متر با واحدی که ما داریم به صورت استاندارد تو کشورمون استفاده میکنیم. ولی واحدهایی که حالا تو اروپا استفاده میشه اصولا ایمپریال، یعنی بر حسب اینچه، بر حسب اینچ و فوت هستش. پس ایمپریال بر حسب اینچ و فوته، متریک بر حسب متر و سانت. خب اصولا شما توی تأسیسات حتی خودتون خیلی وقتا میخواید برید یک لوله‌ای بخرید، یک شیر آبی بخرید، یه سرشیر بخرید، به این لوله میگه یه لوله 1 و 1/2 به من بده، یه لوله 1/2 به من بده. این 1/2 چی؟ 1 اینچه. یه شیرگازی میخواید بخرید. همه واحدهایی که ما توی تأسیسات تو کشور خودمون هم صحبت کنیم اصولا بر اساس اینچ هستن. شما نمیرید بگی یه لوله 22 سانتی متری به من بده، بر اساس اینچ بیان میکنید واحدتون. پس به خاطر همین شما اینجا تو متریک ها متریک سیستم تمپلیتس رو نمیبینید و فقط ایمپریال سیستم تمپلیت رو میبینید. خب من قسمت رو به شما واحد اندازه‌گیری رو گفتم. حالا میخوایم با هم نرم افزار رو باز کنیم، ببینیم این آیتم ها با هم چه فرقی داره و چه اتفاقاتی میافته. من میام این رو بر روی متریک آرشیتکچرال تمپلیت، یعنی میخوام بر اساس واحد متر و سانتی متر عمل کنم و به عنوان تمپلیت معماری وارد پروژم بشم. اوکی رو میزنم. خب یک همچین فضایی در ابتدای کار برای شما باز میشه. ممکنه این دوتا پنجره به این شکل در این کنارها قرار نداشته باشه، مثلا پنجره پراپرتیزتون این ور کار باشه، یا این دوتا با هم تلفیق شده باشند. اما ترجیحاً فضایی رو که من خودم استفاده میکنم، حالا به شما هم پیشنهاد میکنم که این فضا رو استفاده کنید، در حقیقت فضاییه که من میام پراپرتیزم رو در این گوشه صفحه قرار میدم و پنجره پراجکت براوزرم رو در این قسمت. من این پنجره رو نمیخوام بهتون توضیح بدم، فقط گفتم من به این شکل استفاده میکنم. چیدمان صفحه رو بهتون گفتم. روی سربرگ آرشیتکچر قرار دارم، با اینا آشنا میشید. تب آرشیتکچر چیه، حالا پنل آیتم چیه، اینا رو همه رو بهتون در قسمت آتی توضیح میدم. فقط با هم باز کردیم، اومدیم وارد یه نیو شدیم، یه فایلی رو ساختیم، تمپلیت معماری رو انتخاب کردیم. حالا مثلا من اینجا یه آیتم دارم ویندوز، مثلا کلیک کنم روی ویندو، خب یک سری به من پنجره میده با ابعادهای مختلف. من دستور خارجیشم، فرض کنین رو تب استراکچر من به عنوان یه معمار وارد شدم. یه قسمت دارم ریبار، این قسمت مثلا میتونه من مثلا برای من آرماتور بکشه، آرماتور رو ترسیم کنم. من روی این کلیک کنم، یک ایرادی ازم میگیره. ایراد بر این اساسه که شما به عنوان حالا معمار که وارد شدید هیچ دسترسی به هیچ نوع فامیلی از میلگردها ندارید. پس اگر میخواید اونا رو لود کنید، بعد دیگه بگید آره من خب مثلا لود کنم، بعد حالا میلگردتون رو انتخاب کنید، بعد بیاید و حالا اون فامیلی مربوطه به اون میلگردتون رو لود کنید. چون شما یک معمار هستی و دسترسی به آیتم های معماری دارید که یک کسی که به عنوان در حقیقت مهندس سازه وارد میشه دسترسی به این آیتم هایی که شما الان دارید نداره. خب اینو گفتم که چی بگم؟ اینو گفتم که به شما توضیح بدم که یک تمپلیت چیه. یک تمپلیت در حقیقت یک سری امکانات رو
بر اساس نیازهای یک مهندس در اختیارش میذاره، یک سری امکانات رو محدود میکنه. الان به عنوان یک مهندس سازه من وارده رویتشم، پس تمپلیت استراکچرال رو انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم. خب همون صفحه قبل طبیعتا برای من بازیشه، شکل صفحه برای من فرقی نمیکنه، همون صفحه بازیشه. برمیگردم روی استراکچرال ریبار رو میزنم، اوکی میکنم. حالا برای شما میرگرد داره میاره، انواع میرگردها رو شما دارید اینجا میبینید. چون شما الان یک مهندس سازه اید، برای یک مهندس سازه دسترسی به این آیتم ها بسیار مهمه و باید دسترسی داشته باشه. برای یک معمار نیازی به یک مثلا مدل کردن میرگرد نداره. ببینید من پنجره رو بازی کنم، ببینید آیتم هم چقدر محدود شد. فقط پنجره من به عنوان یک بازشو میتونه عمل کنه، یک قسمت بازشو توی مثلا یک دیوار بتونی، چون من کارم سازه است. من اینجا نیاز ندارم به اینکه پنجرم مثلا باید دوبل باشه نباشه، مثلا حالت نایت داشته باشه نداشته باشه، یا اینکه انواع پنجره حالا به جاش میرسیم صحبت کنیم. پس چیزی که دیدید این بودش که در حقیقت تمپلیت ها دسترسی های شما رو بر اساس نیازهای شما تنظیم میکنن. خب در جلسات آتی میخوایم با هم ببینیم که اصلا یک تمپلیت رو من چطوری میتونم یک تمپلیت خودم بسازم، چطوری میتونم تمپلیتی که دارم لود کنم و اینکه چطوری میتونم شخصی سازی کنم برای خودم یک تمپلیت رو، از امکاناتی که دارم استفاده کنم. یک تمپلیت رو به این قسمت نرم افزارم چطوری اضافه کنم. بیشتر با تمپلیت ها آشنا میشیم تا بعد از اون بتونیم با هم وارد مدل سازی بشیم و با آیتم های بیشتری آشنا شیم. باز هم ازتون خواهشمندم برای اینکه ما بتونیم این روند کاری رو ادامه بدیم و در خدمتتون باشیم، ویدیوهای ما رو حتما لایک کنید، به دوستانتون معرفی کنید و کانال های ما رو حتما دنبال بفرمایید. خب تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.